براکوی هستم، بچه بندر عباد و همه چکوی بندر سلام رسانم. اینگو انشالله که همیشه سربلند و بیروز بشیم. بعد از اینکه از مناسبات جدا شدم و داشتم زندگی خودم میکردم و هر ماه که من برای گرفتن مستمری به دفتر مراجعه میکردم، توسط جواد خراسان و عبدالله تهرانچی منو زیر سوال میبردن که مثلا فلانی کجاست، نمیدونم چه کار میکنن، کجا میرن. بعد من خودم متناقض بودم که بابا این سوالات چیه که از من میکنید؟ اون نفرات اومدم بیرون دارن زندگیشون میکنن، منم دارم زندگی خودم رو میکنم. جواد خراسان میگفت که اگه این چیزا رو نگی ما پولیت رو قطع میکنیم. که من چند بار گفتم خب میخوان قطع کنیم قطع کنیم. اون زمان که مثلا خود کمیساریا و رمسه هنوز بودن، اینا جرأت قطع کردن پول رو نداشتن. به همین خاطر بعد از اینکه با یک توطئه ننگین اومدن رمسا و کمیساریا رو برداشتن، فشارها بر ما زیاد شد، به طوری که از ما درخواست میکنن که روزانه باید به ما گزارش بدید در مورد حسن حیرانی، علی غلامرضا شکری و بقیه بچه هایی که چیزه. من یه نکته در مورد حسن حیرانی بگم. وقتی که من به خود سازمان از اونا کمک خواستم که آقا من بیماری سنگ صفرا دارم و الان دارم درد میکشم، عبدالله تهرانچی به من جواب داد که این مسئله به ما ربطی نداره، خودت برو این مسئله رو حل کن. که بعد من دیدم که نمیتونم این مسئله رو حل کنم و پول منم 4 ماه قطع کردن و من مجبور شدم که برم در غار، غارهای اطراف تیرانا و همچنین در کنار خیابانا بخوابم. خودمو به کافه ایرانیا رسوندم که حسن حیرانی با چیزی که فرقه رجوی در مورد این میگفت، یعنی دروغ ها، و میخواست یه جوری ما رو فریب بده که حسن حیرانی یک فرد مثلا مزدور، در حالی که همین حسن بود که جون منو نجات داد با کمک گرفتن از خانوادهش، جون منو نجات داد و منو به بیمارستان برد و عمل جراحی کرد تا من حالم خوب شد. من در اینجا میگم که خدا نلت بکنه مسعود رجبی، مریم پچ که باعث چنین چیزایی شدن، و آرزو میکنم که بقیه نفرات و دوستان ما که در فرقه رجبی که خانواده هاشون چشم انتظارشون هستن
هر چه زودتر به ما نزد ما بیان و به آغوش خانواده هاشون برگردن.